آقا سلام، شهریارم. به چنل فیکس مای هوم 2 خیلی خوش اومدید. امروز در واقع من نیستم، پدر بنده است، میخواد بهتون نشون بده که چجوری این شیر دستشویی رو عوض کنید. همونجور که میبینید دو هندله، یعنی دو تا دستگیره داره. ما اونو میخوایم سینگل هندل یه دستگیره ایش بکنیم و پدر لطف کرده علاوه بر این که عوض کرده اینو برامون فیلم گرفته گذاشته که بذارم تو یوتیوب چنل. بریم ببینیم بابا چیکار کرده. خب اگه مایل باشی یکم بیشتر با پدر من آشنا شین. پدر من کارخونه قالب سازی، فرسکاری، تراشکاری، پرسکاری، کار صنعتی یه کارخونه داشت تو ایران و خیلی آدم دقیقیه. همونجور می‌بینی برای اینجور کارا آدم باید دقیق باشی برای قالب سازی و اون همیشه تو کاراش خیلی دقیق و دیتیل انجام میده. خب اینجا میخوایم شیر آب و بابا باید اول باز کنه. شیر قسمت سمت راست مال سرد، چپ گرمه. ببینیم بابا چی کار میکنه. همونطور که دیدین اول فیلم بابا قسمت آب گرم رو چک میکنه که آب هست یا نیست، ولی مال سرد رو چک نمیکنه. این به قول شاتا ولوی که پایینه این بد بودش، هنوز آب ازش رد میشدش. حالا بابا اونم عوض کرد برام. اگه دوست دارین سابسکرایب کنین، یه ویدیو دیگه برام میذارم نشون میدم چجوری بتونین اون رو عوض کنین.